ارز انفجاری که میتونه به زودی سودی برابر 1700% رو به ما بده. بریم با همدیگه شرایطش رو بررسی کنیم. با من همراه باشید. درود بر شما دوستان، رامین هستم، تحلیلگر بازارهای مالی به سبک پرایس اکشن پیشرفته و RTM. امروز در خدمتتون هستم با تحلیل ارز CFX یا کانفلاکس تایم فریم ماهانه صرافی گیت او. ببینیم چه شرایطی از ابتدا داشته، در چه شرایطی قرار داره و قراره چه مسیری رو طی بکنه. در ابتدای خودش یک پامپی داشته که البته در بعضی از صرافی این پامپ رو ما داریم که نزدیک به 2600% رشد بوده. در خیلی از صرافی هم از بالا به پایین یک نزولی داشته، کلا دراپ بوده، ولی اصلی ترینش به نظر میاد همین چارت باید باشه و بعد از اون هم یک دراپ سنگینی داشته. باز مثل همیشه سی پی و تری درایو به یک محدوده‌ای رسیده که البته در گذشته اونجا چارتی نداره. بعد از اون شروع به یک بیسی کرده چون یک پامپ بزرگ دیگه اینجا داشته و این پامپ هم توی 3 ماه حدوداً نزدیک به 1800% رشد کرده و یک نفوذی رو داشته، یک هایرهای جدیدی رو ایجاد کرده، بیسی ایجاد شده و بعد از اون یک اصلاحی داشته به بیس کوچکتری که داخل این بوده و بعد از اون هم دوباره یک بیس ایجاد کرده و از اون هم پامپ کرده و خارج شده و هایرهای قبلی خودش هم باز هم رد کرده و اصلاح کرده. این اصلاح باید ببینیم که تا کجا ادامه داره، چه شرایطی میخواد پیش ببره و اینو تو تایم پایینتر البته بررسی میکنیم. مسئله اینجاست که بعد از یک صعود نسبی و یک اصلاحی که توی اکثر آلت کوین ها هم داریم، اتفاقی که بعدش میفته اینه که میرسه به سطح این بیسش و از سطح این بیس ما یک رشد خواهیم داشت تا محدوده $1. بعد از اون برمیگردیم به سطح بیسمون و بعد هم میریم به سمت تقریبا بین میتونم بگم 3.5 تا $4.5 حدوداً میتونیم مسیر رو طی بکنیم. سوداشو اول ببینیم، بعد میریم تایم فریم پایینتر این شرایطشو با در واقع بهتر و دقیق‌تر بررسی میکنیم. خب یک رشد اولیه تو تایم ماهانه البته داره که حدوداً 473%، نزدیک به 500% اینجا رشد داره که میتونه طی 1 یا 2 ماه انجام بده. خیلی جذابه این و یک اصلاحی خواهد داشت حدود 80% و بعد از اون این رشد اصلی رو داریم که از اینجا تا اینجا نزدیک به، حالا تقریبا وسطش هم بگیم ولی ابتداش من بیشتر مد نظرم بود، حدود 1460-1500% که اگه از این سطح این بیس در نظر بگیریم، یعنی از اصلاحش هم در نظر نگیریم، بگیم یک اثباتی بگیریم و بمونه و اصلا ازش خارج نشیم، اینجا دیگه تا سطح این محدوده‌ای که پی آر زدش رو با فیبوناچی در آوردم حدود 1600-1700% تقریبا میشه. حالا تا وسطاش به 2000% هم میرسه. ما حالا حداقلش رو در نظر میگیریم، بقیه‌اش حالا بماند. خب این مسیری که توی تایم فریم ماهانه میتونه طی بکنه و توی 3-4 ماه میتونه این مسیر رو بره خیلی انفجار خوبی. بخصوص اینجا که میتونه اینم شاید تو 2 ماه یا 3 ماه بره، مثل همین ستایی که اینجا داشته، چون دقیقاً همین مسیر رو میتونه شبیه سازی بکنه و سود خیلی جذابی رو میتونه به ما بده. بریم تایم پایینتر ببینیم که تو اینجا چه خبره و قراره که اینجا چه حرکتی انجام بده. من میرم تایم فریم روزانه، دیگه وارد هفتگی نمیشیم که جزئیات بهتری رو ببینیم و بعد بررسیش بکنیم. خب اینجا این همون بیسیه که انتظار داریم بهش برگردیم، ولی قبل از اون اینجا یک بیسی ما داریم، یک اصلا ساختار ریورسالی ما اینجا داریم، یک تصفیه داریم، بعدش یک ریورسالی اتفاق افتاد، یک اف الی داریم، یک گره بسیار مهمی داریم، یک سطح جعلی ما اصلا اینجا داریم که اگر بخوایم آر تی ام نگاه کنیم، یعنی هم به سبک آر تی ام هم به سبک پرایس اکشن پیشرفته، هر دو یک اتفاق رو میتونه به ما نشون بده و اینکه این اف تی آر اینجا چون این گلف شده، اگر به آر تی ام نگاه کنیم ما باید این سطح جعلی رو رد کنیم و توی این گره و توی این اف ال که فیک اوت زونی که اینجا داریم باعث میشه که ما قیمتون برگرده پایین. توی پرایس اکشن پیشرفته هم همینه، بیسی که اینجا ساخته شده از اینجا مسیر خودش رو ادامه میده تا اف ال اینجا یک برگشتی داره و بعد خودش رو میرسونه به سطح این اف الی که اینجا هست و از اونجا یک ریزش جذابی میتونه داشته باشه تا سطح اون بیسی که توی تایم ماهانه مشخص کردیم و در واقع بولران اول اونجا، یعنی رشد اصلیش در واقع اونجا اتفاق میفته، همون هولوش 500% که داشتیم، بعد دوباره برمیگردیم به سطح بیسمون و بعد اون 1000 و حالا 500-600% که حدوداً داشتیم اون اتفاق رو هم شاهدش خواهیم بود توی چند ماه. خب اینجا ببینیم چه شرایطی داره.
من این قسمت رو پاک کنم چون داخل خود این هم یک جزئیاتی داریم. اگر بریم به تایم 4 ساعته این جزئیات رو بهتر میتونیم با هم بررسی بکنیم. خب یک بیسی ما اینجا داشتیم که اینم اکسپت شده و در حال صعود به این سطح هست. از اینجا یک اصلاحی خواهد داشت و بعد از اون میره به سمت اینکه اینجا رو خارج بشه، بعد بره به سمت تقریبا این محدوده. من بیس رو ادامه میدم. بعد برمیگرده یک اکسپتی داره، بعد میره به سمت اون گره‌ای که مشخص کرده بودیم، حدود 39 سنت هست. حالا قیمت ها رو مشخص خواهم کرد و بعد از اون اصلاح عمیق رو خواهد داشت تا سطح این بیسی که تو تایم بزرگ راجبش صحبت کرد. خب ما ببینیم که این قیمت رو هم یه مشخصاتی براش داشته باشیم. خب مثلا این رو هم حالا بذاریم بمونه، این محدود است، مشکلی نیست. خب ببینیم که اینجا چه سودهایی میتونه به ما بده. من داخل بیسش رو دیگه حالا خیلی چون عدد کوچیک، حالا یه چکی بکنیم. یه 7-8% رشد داره، بعد میتونه یک اصلاح 10-12% داشته باشه، ولی از اینجا میتونه دیگه یک سود 42% به ما بده، یک اصلاح 18% بده و یک رشد. پس برای تایم 4 ساعتمون هم شرایط جذابی داریم، یک رشد 51%، 52% و این سیل شد که خیلی جذاب و اسپایکی هم خواهد بود. 56% هم جای اسپایک داریم، مومنتوم خیلی خوبی خواهد داشت و بعد هم که دیگه همون تایم در واقع مسیرهایی که توی تایم بزرگ مشخص کردیم. خب قبل از اینکه بریم سراغ قیمت گذاری این ارز، ممنون میشم تا اینجای ویدیو اگه براتون مفید بوده لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب بفرمایید، زنگوله رو فعال کنید تا از ویدیو آینده‌مون هم با خبر بشید و به موقع بتونین استفاده بکنین. همینطور ارزهای پیشنهادتون رو باز هم توی کامنت ها اعلام بفرمایید، بررسی می‌کنیم. اونایی که شرایط مساعد دارن حتما براشون ویدیو آماده خواهیم کرد. توی کانال تلگرامی هم که این زیر این اسمش پیشنهاد کنم حتما عضو بشید تا دسترسی به لینک ویدیو بهتر و راحت‌تر باشه براتون. و همینطور توی کانال معمولا یک یادآوری بابت ورود خروج به موقع توی ارزها رو هم داریم که بتونید ازشون استفاده بکنید. دوستانم که تمایل دارم توی کلاس پرایس اکشن پیشرفته و RTM هر دوش با هم شرکت بکنم و این سبک رو کاملا آموزش ببینن، پیشنهاد میکنم به آیدی تلگرامی بنده که توی دیسکریپشن ویدیو هست پیغام بدن، راجع به شرایط کلاس با هم دیگه صحبت خواهیم کرد. بریم سراغ قیمت گذاری ارز. سطح این بیس که به زودی انتظار داریم بهش برسه 26 سنت هست. یک اصلاحی تا محدوده تقریبا 22 سنت حدودا خواهد داشت که حالا این قسمت خیلی الان برامون مهم نیست، من اینو پاک میکنم چون ما میخوایم یک سره بریم تا این تارگت دیگه. حالا اون اصلاح جزئیشو کاری نداریم، مگه اینکه بخوایم سل بگیریم حالا به صورت فیوچرز. 31 سنت هم تارگت بعدیمون هست که برمیگرده دوباره همین 26 سنت سطح بیس. بعد از اون میره به محدوده، این محدوده هر دو خط رو من علامت میزنم چون شاید به نوکش نرسه و وسطاش اصلاح رو بکنه. 35 سنت تا 39 سنت و بعد برمیگردیم به محدوده 17 سنت. بریم تایم بالا که اون تارگت های بالا رو هم با هم مشخص بکنیم. خب سطح این بیس اصلیمون 19 سنت هست. تارگت اول محدوده 99 سنت یا $1 و تارگت بعدیمون هم که 1500-600% بود، تقریبا $3.17 تارگت این ارز خواهد بود.